در جوانی وقتی مواجه می شدم با سفارش، خب قطعاً باید متن رو می خوندم. اگر کتاب بود، نمایشنامه بود، فیلم بود، باید می دیدم. خود این جرقه هایی تولید می کرد و شروع می کردم یادداشت کردم که چه عناصر بصری ممکن است که به این کمک کنه و بیاد جلو. در بسیاری مواقع میرفتم کتاب ورق زدن. مثلا اگر سفارش آرم بود لزوما کتاب آرم ورق نمیزدم، میرفتم کتاب نقاشی ورق میزدم. اگر پوستر بود میرفتم مثلا کتاب عکاسی ورق میزدم. در حین این نگاه کردن ذهن فعال میشد و یک چیزهایی درونش قطعا تولید میشد. شوخی نپندارید، شب که میخوابم، هنوز هم و میخوابیدم، اتود کردن ها آغاز میشد. یعنی وقتی که کمی این استراحت اتفاق میافتاد تا قبل از اینکه خوابم ببره، دیگر میدانستم که صبح بلندشم باید چه تصویری بکشم. در ذهنم میسپردم و صبح میدانستم که میخوام چه جوری شروع بکنم. اگر کار با دست بود در قدیم که ترسیم میکردم و حالا چسب و قیچی و رنگ و اینا میومد تو کار، اکنون یه ذره میرم سراغ اون نرم افزار و کامپیوتر و اون چیزی رو که میخوام، اگر عکس نیاز داره میندازم، اسکن میکنم، پیدا میکنم و شروع میکنم به کار کردن. بسیاری اوقات هم هستش که خیلی اوقات در هنگام صحبت کردن گرفتن سفارش میفهمم باید چه کنم. یعنی همون موقع میدونم که این قرار ملاقاتم تمام بشه، من کار رو انجام دادم. گرچه به اون عزیز سفارش دهنده میگم هفته دیگر زنگ بزن یا 10 روز دیگر، ولی از فردا کار رو انجام دادم، میذارم کنار و هی رجوع میکنم بهش برای اینکه اصلاحاتش رو فقط انجام بدم. اما واقعا در عرض چند دقیقه در هنگام صحبت کردن داره اتفاق میفته. مکانیزمش رو اصلا نفهمیدم چیه. همیشه نسبت به سفارش یا گفتم میکنم یا گفتم نمیکنم. اگر درون ذهنیات دوست داشته های من و آینده نگرم که مفید باشه، مفید از جانب تعریف خودم باز، قطعا میپذیرم. حتی اگر قرار باشه هیچ دستمزدی نگیرم که بسیاری وقتا نگرفتم، حتی اگر قرار باشه که دستمزد بسیار پایینی بگیرم، حتی اگر قرار بشه مثل علی کوچول برای 12 تا فقط تلق بگیرم به جای دستمزدم و تلقارم هنوز دارم. در قبال اگر مواجه بشم با سفارشی که اصلا در جنسیت تفکرم نیست یا اون رو باز بنابر اعتقاد خودم در گونه سخیفی میپندارم، توهین نمیخوام بکنم، میگم در پندار خودم، میگم من نمیتونم، میگم من وقت ندارم، میگم من نمیرسم. گاهی اوقات که خیلی اصرار میکنن رقم بسیار بالا اعلام میکنم، خیلی بالاتر از اون چیزی که هر کسی ممکنه بگه، که خب میگن نه ما نمیتونیم اینو بدیم و میگم من کمتر از این نمیگیرم و قطع میشه. بزرگترین مشکلی که در حرفه ما یا لااقل برای من هست، سفارش دهنده است. نه همه سفارش دهنده ها،
سفارش دهنده ناآگاه یا عذر میخوام گاهی نادان. همیشه برای دانشجویانم تعریف کردم، این تعریف رو هنوز هم میکنم. یک، گرافیک در حوزه ارتباط تصویری واقع شده. بخشی از رفتارهای گرافیک هنرمندانه است، هنره. گرافیک به طور کلی هنر نیست. این جعبه دستمال کاغذی هنر نیست. یک طراحی جعبه دستمال کاغذی است که باید بفروشد و بیشتر بفروشد. لزوما هر چیزی که دارای رفتار زیباشناسانه است نمیتونیم هنر تلقی بکنیم یا نامگذاری بکنیم. اجازه بدهید بگذره، ممکن است این دستمال کاغذی رو نسل‌های بعد ما، فرهیختگان ما یا تعیین کنندگان ما یا کسانی که لایق هستن یا جامعه ما بگه بله اون دستمال کاغذی هم میشود هنر تلقیش کرد و بردش توی موزه. گرچه اینم اینقدر دچار اغتشاش شده که من تردید دارم نسبت به تمام کارهای اندی وارهول که مثلا آیا هنر هستند. من میگم نه. اونجا رو در حوزه هنر کمتر جرئت میکنم، اما در حوزه گرافیک قطعا اینو با جرئت میگم. از این طیف وسیع طراحی بلیت اتوبوس و سینما و تئاتر بگیرید تا بیاید تبلیغات و بروشور و کتاب و همه رو بگذارید تا پوستر، هرچه به این طرف نزدیکتر میشیم اینا ظرفیت هنری شدن رو بیشتر دارند. برای که اتفاق هم افتاده وقتی که از زمانش میگذره که شما تاریخ اجرا و مکان و اینها رو ازش پاک کنید، پوستر پابرجایی است و اثره. یعنی دیگه ارتباط اطلاع دهندگیش رو از دست داده، بلکه گونه دیگری داره ارتباط با جامعه یا مخاطب برقرار میکنه. دارای یک تجلی شده، اون چیزی است که هنر داراست. اما همه پوسترها که اینطور نشدند که میلیاردها پوستر در طول این سالها تولید شده. بخش کوچکیش به موزه ها راه پیدا کرده. بخش کوچکی از پوسترهای مکتب لهستانه که الان مشتاق داره و کلکسیونر داره و دنبالش هستن. تعدادی از آثار مرتضی ممیز هستش که وارد موزه ها شده و ثبت شده در تاریخ و بسیاری طراحان معتبر دیگر خود ما. اما لزوما نگیم که گرافیک هنر است. گرافیک یک حلقه واسطه طراحه که دو حلقه دیگر کنارشه، یکی سفارش، یکی مخاطب. گرافیک به این دو نمیتونه مستقل حضور داشته باشه مگر نامش رو عوض کنیم. ممکنه رفتار گرافیکانه داشته باشه، مثلا طراحی پوستر شخصی برای دل خودم که مثل اثر نقاشی مواجه میشم، میگم من ربطی نداره که مخاطب چی میگه، سفارش دهندم که ندارم، خودمم. نام دیگری پیدا کنیم براش. اما وقتی گرافیک رو با معنای رایج به عنوان یک ارتباط تصویری تعریف میکنیم، قرار روی جلد کتابی باشه، این بدون سفارش خیلی ممکنه. باید یک متن اولیه باشه. ما طراح متن ثانویه هستیم و باید مخاطبی باشه. این مخاطب کیه؟ اگر این کتاب شعر، مخاطب معلومه. نمایشنامه است، مخاطب گونه دیگری داره. کتاب هندسه است، پزشکی، ریاضی، مخاطب دیگری داره. این شناسایی باید اتفاق بیفته. این حلقه وسط طراحی گرافیک باید این دوتا رو بدونه. دو تا حلقه کوچک حالا اینا رو به هم وصل میکنه. اینا مستقیم به هم وصل نیستن. حلقه اول و وسط یعنی سفارش و طراحی گرافیک رو یک حلقه کوچک به نام سفارش دهنده وصل میکنه. حلقه اون طرف رو طراحی گرافیک به مخاطب رو رسانه وصل میکنه به هم دیگر. این دو هم هستند، مهم هم هستند، اما گاهی اوقات مزاحم. رسانه ها بسیاری مواقع آثار طراحان رو تخریب میکنند و یا از بین میبرند و یا درست به اطلاع نمیرسونند. سفارش دهنده ها هم همینطور. بسیاری مواقع اگر ناآگاه یا نادان باشند، نه تنها کار طراحی گرافیکو بلکه اول از همه کار خودشون رو زمین میزنن.
سفارش دهنده ای که با آوردن یک جعبه یا 3 جعبه ای که از کشور ترکیه برداشته آورده میگه من شکلاتمو میخوام شبیه این برام جعبه بسازی، خب این سفارش دهنده ناآگاهه، باید چه کرد باهاش؟